به نام خدا، در خدمت هستم با آموزش نورپردازی یک محیط داخلی مدرن. دوستان، در این محیط ها ما باید از نورهای که دارای سایه نرم هستن استفاده کنیم. ما برای شروع یک ویری-Day پلین که اتوگریدمون هم فعاله پشت پنجره میکشیم به این شکل رو به داخل. دقت کنید که اتوگرید حتما فعال باشه تا روی دیوار بتونیم ترسیم رو انجام بدیم. یه خورده میبرمش رو به داخل، همین هم کپی میکنم رو به این سمت. حتما حالت اینستنس باشه تا تنظیمات یکسانی رو بتونیم اعمال کنیم. بریم به مودیفای. در مودیفای گزینه اسکایلایت پورتال رو میزنیم. این اسکایلایت پورتال در واقع ما کمک میکنه که ما نورهایی که پشت این نوری که اینجا الان ترسیم کردیم، اگر این نور A باشه، ما نور B که ترسیم میکنیم رو در واقع با تنظیمات نور B تنظیم بشه، نور A مون با تنظیمات نور B تنظیم بشه و فقط یک حالت کمکی داشته باشه برای نور B که نور B رو کامل بتابونه به محیط داخل محیطمون. دقت بفرمایید که این نوع منبع نورها به خاطر اینکه ابعاد بزرگی دارن سایه نرم میخواهند داشت و جزئیات دیده نمیشه. پس ما زمانی از این میتونیم استفاده کنیم که یک، قسمت‌های مسطحی داریم و سایه بهتره که به نرمی روی اون در واقع کشیده بشه. دو، جزئیات ما کمه. مثلا برای حالت کلاسیک بهتره که از این حالت استفاده نکنیم. حالا چون میخوایم یک حالت منبع نور هم داشته باشیم، دوباره ویری-Day رو انتخاب میکنم. دقت بفرمایید. هم اندازه اینجا یک ویری-Day ترسیم میکنم، هم اندازه این قسمت، اما این بار اینو روتیت میکنم انگار زاویه خورشید داریم. انگار ما اینجا یک منبع خورشید داریم. مووش میکنم تا اینجا و همینطور اینو کپی میکنم به این قسمت اینستنس به این حالت. خب با توجه به ابعادش، چون دقت بفرمایید که ابعاد منبع نور توی نورهای ویری، مخصوصا ویری-Day، ابعاد منبع نور خیلی متأثر از در واقع شدت نور متأثر از ابعاد نور. در واقع ابعاد نور اون هر چقدر بزرگتر باشه شدت نور بیشتر و برعکس، ابعاد نور هر چقدر کوچکتر باشه شدت نور ما کمتره. حالا به خاطر این ابعادش که نسبتاً کوچیکه، ما شدت نورمون رو میذاریم روی 100. دقت بفرمایید دوستان، اگر میخواید از دوربین ویری برای رندر استفاده کنید، شدت نور باید خیلی بیشتر از 100 باشه که البته به ابعاد نورتون هم بستگی داره. ما میریم به داخل دید دوربین. خب یادتون باشه که F3 رو بزنید، حتما از این حالت در واقع رندر بگیرید. این حالت بهترین حالته و اگر بخواید در واقع سایه ها رو حذف کنید، در جلسات قبلی گفتم از قسمت ویوپورت ستینگ، قسمت پریویو، میتونید شادو رو تیکش رو بردارید که این حالت بهتره، شما در واقع محیط رو تقریبا میتونید ببینید. خب ما از این حالت یک رندر میگیریم. فقط دقت بفرمایید که در تنظیمات موتور رندر زبانه ویری، قسمت ایمیج سامپلر رو بذارید روی باکت و مکس سابدیوز 24 عدد مناسبی هست. دقت بفرمایید که زمان رندر این محیط کمی زمان بره. حالا ممکنه که 1 ساعت الی 2 ساعت زمان ببره. و یک رندر تست میگیریم. این هم میذارم در حالت ویو باشه. خب این از رندرمون. چون دقت بفرمایید اگر بخواید نور محیط رو کم و زیاد کنید، میتونید از صفحه در واقع فریم بافر اکسپوز رو فعال کنید و نور رو به این شکل کم و زیاد کنید. و یا اگر میخواید که سوختگی رو کم کنید، میتونید از هایلایت برد به عنوان کم کردن بخش سوختگی یا افزایشش استفاده کنید. و همینطور میتونید با استفاده از گزینه کنتراست محیط رو کم و زیاد کنید که این عدد در واقع بسته به طرح شماست. اگر فکر میکنید که در واقع محیطتون
نیاز به کنتراست زیادی داره از این گزینه استفاده کنید و الا چون تونالیت‌های رنگی خود متریال ها خیلی خیلی بهتر از افکتی هستند که ما میدیم، بهتره که در واقع به این دست نزنید. حالا خب میتونید استفاده کنید از این قسمت وایت بالانس هم میتونید در واقع محیط رو سرد و گرم کنید. هر چقدر به سمت قسمت آبی بره، به رنگ آبی بره، محیط ما گرمتر میشه. در واقع رنگ آبی محیط رو ما میگیریم و قسمت زرد و قرمزش در واقع قسمت نارنجی میمونه توی محیط و همینطور برعکس هم چقدر به سمت قرمز بریم، نارنجی بریم، در واقع ما قسمت نارنجی رو گرفتیم و رنگ آبی، تونالیته آبی توی محیطمون میمونه. خب شاید بخواید که در واقع توی این قسمت، این مهتابی، یک نوری رو بذارید که سایه این اجسام روی زمین هم بیفته. البته توصیه نمی کنم اگر دقت بفرمایید، چون سطح ما صاف و به نوعی حالا مینیمال یا مدرن هست، بهتره که سایه های این دستگیره ها به همین شکل نرم روی سطوح خودشون و همچون روی زمین بیفتن. اما اگر خب مد نظرتون باشه که این مهتابی رو تبدیل کنید به یک منبع نور خیلی تیز، توصیه می کنم که این کار رو انجام بدید. من این مهتابی رو انتخاب می کنم. از داخل دوربین انتخاب کنم که بله این از این آلتیکیو رو. خب این در واقع مهتابی ما. باید هم چک کنیم که پایینی بود. این مهتابی ما. خب من میخوام در واقع منبع نوری به این بدم که نور تیزی داشته باشه. البته دقت بفرمایید که صرفا نور تیز نمیتونه داشته باشه، چون منبع نور ما کشیده است، در واقع نقطه‌ای نیست. اما میتونیم این کار رو انجام بدیم. بیام از نورهای فوتومتری که سایه نسبتا تیزتری دارن، مخصوصا اگر نقطه‌ای باشن، اتوگرید رو خاموش میکنم، یک منبع نور ترسیم میکنم. دقت بفرمایید در مودیفای شکل منبع نور رو که شاید روی پوینت باشه، در حال پیش فرض به این شکل باشه، بذارید روی اسفریکال، سیلندریکال، بذارید روی سیلندر. خب حالا که روی سیلندریکاله، بریم به نمای پرسپکتیو. این منبع نور ما مووش میکنم سمت مهتابی، روتیتش میکنم. چقدر روتیت؟ 90 درجه. و از طریق ابعاد میتونیم در واقع مهتابی رو کوچکتر در نظر بگیریم. از نمای تاپ نگاه میکنم، موو. خب دقت کنید که حتما از خود این آبجکت کمی باید بزرگتر باشه. از نمای لفت نگاه کنیم که در واقع منبع نورمون دیگه داخل آبجکت قرار نگیره. خب به این شکل. خب بریم به دید دوربین، سی رو میزنم و حالا میتونید رندر بگیرید. خب عرض کردم این نور اضافه دیگه نیاز نیست. البته اگر از این نور استفاده میکنید، نورهای بیرون رو میتونید یا خاموش کنید یا کمتر در نظر بگیرید، که البته استفاده از این نور در واقع توی این محیط زیاد توصیه نمیشه. اما خب بخواید در واقع این نورهای بیرون رو حذف کنید، به نوعی نور رندر شب بخوایم از این محیط بگیریم، خب ما فعلا یک منبع نور رو داریم. این منابع نوری قبلی رو پاک کنیم. لایت، اینا رو انتخاب میکنم. یا لایت گذاشتم که فقط منابع نوری رو انتخاب کنه. خب میرم به دید دوربین، ابعاد رندرم رو کوچکتر میکنم. خب خوبه. فقط بفرمایید حتما و حتما گزینه شادو ببینید، منبع نور رو انتخاب کردم، اومدم توی مودیفای، شادو حتما باید آن باشه. این گزینه هم روی ویری شادو باشه. حتما باید این کار رو انجام بدید و بهتره که رنگ نور رو بذاریم روی هالوژن وارم، رنگ گرم داشته باشه. خب یه رندر بگیریم. همین ابتدای کار می‌بینیم که در واقع منبع نورمون خیلی ضعیفه، شدت نورمون ضعیفه.
چیکار میکنیم؟ افزایش منبع نور میدیم، شدت نورمون رو افزایش میدیم. میتونیم از اینجا انجامش بدیم و یا میتونیم این تیک رو بزنیم و نورمون رو مثلا 300% کنیم تا 3 برابر باشه. همچنین یه خورده شعاع نورمون رو افزایش میدیم، مثلا میذارمش روی 16 و مجدد رندر میگیرم. خب باز هم میبینیم که شدت نورمون کمه. همینطور باید در واقع آزمون و خطا کنیم. خب ببینید الان توی رندر ما منبع نورمون دیده نمیشه. من میخوام توی رندرم منبع نورم کاملا دیده شه. اون موقع این قسمت لایت شیپ ویزیبل رو میزنیم تا شکل منبع نورمون هم دیده بشه. دوباره رندر میزنم. خب این از رندرمون. اما رندرمون خیلی در واقع زرده، باید زردیش رو بگیریم به این شکل باشه. میتونیم یه خورده هم روشن‌ترش کنیم. اما خب دقت کنید که نیاز نیست انقدر روشن بشه، چون دیگه اون موقع میشه رندر روز. رندر شب باید حالتی باشه که در واقع اصلا یه خورده فضامون تاریک‌تر باشه. و سعیش هم حالا اینجا یه آباژور بذاریم که این قسمت هم نسبتاً روشن‌تر باشه. دقت کنید سایه ها نسبت به سایه قبلی در واقع سایه ها تیزترن، اما سایه رندر روزمون به خاطر ویری لایتش نرمتر بود. این قسمت ها کاملا تیزه، همچون سایه این قسمت کاملا تیزه. امیدوارم که از این آموزش هم لذت برده باشید.